مادر موسی چو موسی را به نیل در فکند از گفته رب جلیل، خود ز ساحل کرد با حسرت نگاه، گفت که ای فرزند خرد بی گناه، گر فراموشت کند لطف خدای، چون رهی زین کشتی بی ناخدای؟ گر نیارد ایزد پاکت به یاد، آب خاکت را دهد ناگه به باد. وحی آمد که این چه فکر باطل است، رهرو به ما اینک اندر منزل است. پرده شک را برانداز از میان، تا ببینی سود کردی یا زیان. ما گرفتیم آنچه را انداختی، دست حق را دیدی و نشناختی. در تو تنها عشق و مهر مادری است، شیوه ما عدل و بنده پروری است. نیست بازی کار حق، خود را مباز، آنچه بردیم از تو بازاریم باز. سطح آب از گاهوارش خوشتر است، دایه‌اش سیلاب و موجش مادر است. رودها از خود نه طغیان می کنند، آنچه می گوییم ما آن می کنند. ما به دریا حکم طوفان می دهیم، ما به سیل و موج فرمان می دهیم. نسبت نسیان به ذات حق مده، بار کفر است این به دوش خود منه. به که برگردی به ما بسپاریش، کی تو از ما دوست تر می داریش؟ نقش هستی نقشی از ایوان ماست، خاک و باد و آب سرگردان ماست. قطره ای که از جویباری می رود، از پی انجام کاری می رود. ما بسی گمگشته باز آورده ایم، ما بسی بی توشه را پرورده ایم. میهمان ماست هر کس بی نواست، آشنا با ماست چون بی آشناست. ما بخوانیم ار چه ما را رد کنند، عیب پوشی ها کنیم ار بد کنند. سوزن ما دوخت هر جا هر چه دوخت، ذاتش ما سوخت هر شمعی که سوخت. کشتی زاسیب موجی هولناک، رفت وقتی سوی غرقاب هلاک. تند بادی کرد سیرش را تباه، روزگار اهل کشتی شد سیاه. طاقتی در لنگر و سکان نماند، قوتی در دست کشتیبان نماند. ناخدایان را کیاست اندکیست، ناخدای کشتی امکان یکیست. بندها را تار و پود از هم گسیخت، موج از هر جا که راهی یافت ریخت. هر چه بود از مال و مردم آب و برد، زان گروه رفته طفلی ماند خورد. طفل مسکین چون کبوتر پر گرفت، بحر را چون دامن مادر گرفت. موجش اول وهله چون تومار کرد، تند باد اندیشه پیکار کرد. بحر را گفتم دیگر طوفان مکن، این بنای شوق را ویران مکن. در میان مستمندان فرق نیست، این غریق خرد بحر غرق نیست. صخره را گفتم مکن با او ستیز، قطره را گفتم بدان جانب مریز. امر دادم باد را کن شیرخوار، گیرد از دریا گذارد در کنار. سنگ را گفتم به زیرش نرم شو، برف را گفتم که آب گرم شو.
صبح را گفتم به رویش خنده کن، نور را گفتم دلش را زنده کن، لاله را گفتم که نزدیکش بروی، ژاله را گفتم که رخسارش بشوی، خار را گفتم که خلخالش مکن، مار را گفتم که طفلک را مزن، رنج را گفتم که صبرش اندک است، اشک را گفتم مکاهش کودک است، گرگ را گفتم تن خردش مدر، دزد را گفتم گلوبندش مبر، بخت را گفتم جهانداریش ده، هوش را گفتم که هوشیاریش ده، تیرگی ها را نمودم روشنی، ترس ها را جمله کردم ایمنی، ایمنی دیدند و ناایمن شدند، دوستی کردم مرا دشمن شدند، کارها کردند اما پست و زشت، ساختند آینه ها اما ز خشت، تا که خود بشناختند از راه چاه، چاه ها کردند مردم را به راه، روشنی ها خواستند اما ز دود، قصرها افراشتند اما به رود، قصه ها گفتند بی اصل و اساس، دزدها بگماشتند از بهر پاس، جامها لبریز کردند از فساد، رشته ها رشتند در دوک عناد، درسها خواندند اما درس عار، اسبها راندند اما بی فسار، دیوها کردند دربان و وکیل، در چه محضر؟ محضر حی جلیل، سجده ها کردند بر هر سنگ و خاک، در چه معبد؟ معبد یزدان پاک، رهنمون گشتند در تیه زلال، توشه ها بردند از وزر و وبال، از تنور خودپسندی شد بلند شعله کردارهای ناپسند، وارهان دیمان غریق بینوا، تا رهید از مرگ شد سید هوا، آخر آن نور تجلی دود شد، آن یتیم بیگنه نمرود شد، رزم جویی کرد با چون من کسی، خواست یاری از عقاب و کرکسی، کردمش با مهربانی ها بزرگ، شد بزرگ و تیره دلتر شد ز گرگ، برق عجب آتش بسی افروخته، بس شراری خانمان ها سوخته، خواست تا لاف خداوندی زند، برج و باروی خدا را بشکند، رای بد زد گشت پست و تیر رای، سرکشی کرد و فکندیمش ز پای، پشه ای را حکم فرمودم که خیز، خاکش اندر دیده خودبین بریز، تا نماند باد عجبش در دماغ، تیرگی را نام نگذارد چراغ، ما که دشمن را چنین میپروریم، دوستان را از نظر چون میبریم، آن که با نمرود این احسان کند، ظلم کی با موسی عمران کند، این سخن پروین نه از روی هواست، هر کجا نوریست زنوار خداست.